فصل دوم سریال دل از صافاست تمام شد با قسمتی پر التهاب که تیر خلاصی بود بر این انگیزه وحشیانه انتقام که توی الی رشد پیدا کرده بود. بریم برای موشکافی این قسمت که به نظر من بی ایراد هم نبود. سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردین. قسمت آخر فصل دوم به نظر من تا حدی شعاری بود. حضور این همه بچه تو این دنیای آخر و زمانی، گنجوندن کلی موقعیت مقابل کاراکترها که در مواجهه با اون بعد دست به انتخاب اخلاقی بزنن، معادل سازی بین انتخابها و جبهه‌های مختلف و در نهایت برملا کردن شباهت بین این همه کاراکتر و موضع‌گیری‌های متفاوتشون تا حد زیادی از بار درام سریال کاسته بود و به پندآموزیش اضافه کرده بود. از قبل میدونیم که دینا بارداره و یکم جلوتر میفهمیم یکی از دوستای نزدیک ابی هم بارداره که الی باید بچه اون رو نجات بده. یک پسر نوجوان سرفی توسط گرگ ها گروگان گرفته میشه، محاصره میشه. الی میخواد بره کمکش کنه، جسی بهش اجازه نمیده. در نهایت هم میبینیم که یه بچه خیلی کوچولو حکم به اعدام الی میده. همه اینها اومدن تا یک پیامی رو به ما منتقل بکنن، پیامی که جلوتر میگم توی سریال حتی تو کتاب فروشی یک نوشتم درباره این قضیه هست که فکر میکنم یکم زیاده رویه. از طرف دیگه تو این قسمت میبینیم که جسی هم مثل جول فقط به مردم داخل جکسون، به مردم خودش اهمیت میده. اما جسیه که توی این صحنه به الی میگه تو خیلی خودخواهی، همون حرفی که الی شب قبل از مرگ جول به جول میزنه. بعد میبینیم الی به مرور متوجه شباهتش با ابی میشه، متوجه شباهت ابی با جول میشه و در آخر تصمیم میگیره بیخیال انتقام بشه و برگرده. همه این اطلاعات، همه این پند و اندرز دادن ها برای یه قسمت به نظرم خیلی زیاد بوده و نشون دهنده اشتیاق سریال برای دادن این پیام که انتقام سوژه های خودش رو شبیه به همدیگه میکنه. حالا بریم سراغ خلاقیت هایی که این قسمت به خرج داده. توی این قسمت مثل قسمت دوم از طوفان به عنوان پیش درآمدی برای فوران خشونت استفاده میشه. توی قسمت دوم طوفان زمین سازی بود برای اینکه دست ابی به جول برسه، در حالی که قرار بود، یعنی بین دوستاش قرار گذاشته بودن که برگردن به سیاتل. اینجا من با خیلی ها که اعتقاد دارن این طوفان یک نشونه بدشگونه برای یک اتفاق بد خیلی موافق نیستم. اتفاق بد تو این سریال کم نمیفته اما خبری از طوفان نیست. طوفان رو مشخصا باید نشونه‌ای بگیریم که به مسئله انتقام مربوطه. طوفان از قدیم توی سینما و ادبیات نمودی بوده برای خشم طبیعت. انگار با حضور طوفان در این دنیای آخر و زمانی داره درباره این صحبت میشه که بخشی از وجود انسان هست که با این همه سابقه تمدن هنوز رام نشده و وحشی مونده. مثل همین دنیا که با وجود این همه امکانات، تکنولوژی و قدرت در لحظه‌ای میتونه دچار فروپاشی بشه و انسان رو برگردونه به دوره شکارچیگری. طوفان غیر قابل کنترل. این بخش از وجود انسان هم انگار کنترل شدنی نیست، مثل جول که اون رو به سمت اون کشتار وحشیانه توی بیمارستان میبره، مثل ابی که اونطور شکنجه میکنه جول رو و بعد به قتل میرسونه و در نهایت مثل خود الی که اونطور بیرحمانه نورا رو شکنجه میکنه و در نهایت موجب مرگ 3 نفر بیگناه میشه. توی این دنیای آخر و زمانی چیزی که به دنیای ما شبیه توجیهایی هست که برای از بین بردن عذاب وجدان ناشی از خشونت به کار میبریم. جسی با آدمهای توی جیسون اهمیت میده، با آدمهای خودش، با آدمهایی که با اونها زندگی کرده اهمیت میده، اما با آدمهای دیگه نه. تا میبره اینکه عذاب وجدان الی رو از بین ببره، میگه که اونها انتخاب خودشون رو کردن و به نوعی اونها رو مستحق مرگ میدونه، در حالی که این نکته رو نادیده میگیره که اینها همه تبعات انتخاب الی برای گرفتن انتقام هستن.
آخر قسمت با یک تیر روی صفحه تاریک تموم میشه. به نظر من برخلاف بازی سریال قرار نیست الی رو حذف بکنه، با اینکه بعد از اون صحنه ابی رو نشون میده که به 3 روز قبل برمیگرده، اما احتمالاً وقتی دینا رو توی این قسمت از سالن تئاتر نشون میده داره به ما پیش زمینه میده که اون تیر شلیک شده توسط دینا بوده و فصل سوم احتمالاً الی رو میبینیم که دست از انتقام شسته و به سمت هدف والای خودش میره، چیزی که توی ویدیوهای قبلی بهش اشاره کردم. نظر شما چیه؟ برام کامنت بزنین تا با همدیگه امکان گفتگو داشته باشیم. از اینکه همراه سینمازیست هستین خیلی ممنونم. سابسکرایب کنید که بقیه ویدیوها رو از دست ندید. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.